اگه زبون منو بفهمی قطعا فرمون ماشینت سمت چپ بوده. اما چرا سمت چپ بوده؟ کی گفته باید سمت چپ باشه؟ چرا نگفتن سمت راست باشه؟ پس من فرمون ماشین رو میخوام بکنم و یه خورده فکر کنم ببینم چجوری میتونم فرمون ماشین رو از سمت چپ ببرم سمت راست. ولی کافی نیست، میخوام ببرمش سمت راست و روی صندلی‌های عقب، یعنی بشینم عقب و ماشین رو هدایت کنم. پس بریم تو کارش ببینیم چی میشه، ببینیم میتونیم این کارو بکنیم یا نه. پس لایکش کن و بیا توی ویدیو. اولین کاری که باید بکنیم اینه که فرمون رو در بیاریم. خوشبختانه فرمون پیکان ایربگ نداره و خیلی کارمون رو ساده میکنه. حالا چیزایی که نیاز داریم شامل یه دونه فرمون اضافه بر سازمانه، یه دونه لوله یا میلگرد که سرش یه دونه خورشیدی موتورسیکلت وصل شده، بولبرینگ به مقدار لازم، پیچ و مهره به مقدار لازم و قطعا یه خورده ابزار. سیستمی که قرار پیاده بشه خیلی ساده است. اون چرخ زنجیری که برای موتور گفتم و وصل می‌کنیم به میلفرمون خود ماشین. مثلا این چرخ زنجیره وقتی که از اینجا زد بیرون، اون وقت نیاز به میله و چرخ زنجیر دومه که دقیقاً کجا میخوره. یه جوری تخصصی دارم توضیح میدم انگار واقعا یه چیز عجیبه. دقیقاً میخوره اینجا. این چرخ زنجیره وقتی که خورد اینجا و اون یکی هم اینجا بود، این دوتا رو به وسیله زنجیر موتور با هم وصل می‌کنیم. اوکی؟ اما من میخوام یه تریکی این وسط بزنم که وسطای ویدیو خودتون میفهمید. حالا که میل فرمون نازنینمون اینجاست و نیرو انتقال داده شده به این میلهه، فرمونمون رو وصل میکنیم سرش و اینجوری نفر پشتی میتونه رانندگی کنه. ولی توی این سیستم قطعا داشلی باید بشینه جلو و دنده و پدالا رو داشته باشه. حالا برای شروع باید چیکار کنیم؟ قشنگ قوه تخیلت ورزیده شد. حالا لایکش کن، بیا با هم دیگه بریم خرید. برای اینکه فرمون مورد نیاز رو پیدا کنیم باید بریم خفن‌ترین و زنجیره‌ای ترین فروشگاه‌های ابزار توی دنیا تا با کیفیت ترین فرمون رو برای پروژه انتخاب کنیم. ناموسن؟ رسیدیم به فروشگاه زنجیره‌ای. چطور ممکنه؟ با کیفیت ترین فرمون رو برای پروژه انتخاب کنیم. خدا بده برکت، فرمون رو بلند کردیم. کل این فرمونی که گرفتیم دورریز میشه. من فقط این هزار خاری مرکزش رو میخوام، یعنی فقط من این تیکر رو میخوام. همه اینو باید ببریم بندازیم دور. حقیقتا از اون موقعی که این فروشگاه زنجیره‌ای خفن اومده، من خیلی از قطعاتمو میرم از اونجا تهیه میکنم. نگاه نکردم چرخ زنجیر موتور داره یا نه. خوبه زنگ میزنم بپرسم. ها زنجیر و چرخ زنجیر موتور هم داری؟ نه. آره داره. دور بزن. چقدر این تماس فیک بود. آقا زنگ زد، من تا اومدم دوربین رو روشن کنم تماس اون تموم شد. اومدم فیکشو براتون بگم. بتاسون پسر. روح بنیامین بیدار شده، اومده که جر بده. ماشین من وقتی میره رو حالت اتوپایلوت این فرمونش اینجوری میشه که جای پات بیشتر بشه. الان رو اتوپایلوته. اینم کیکه که اینجاست. این پولوس هم به کارمون میاد. این دقیقاً مهره داره، بولبرینگ هم داره. ببینم اینو چند میگه. اینو برداریم ببریم، به کارمون میاد. همینجا باید باشه، باید همینجا دنبالش بگردیم. اوه، دست سیم یخ زده، قندیل بسته. چشم‌های پرسوی من یه دونه میل فرمون اینجا دید. اوه، این جعبه فرمونه. آره. آقای علی محمدی داره منو گولم میزنه. داره منو اغفالم میکنه. لوازم بازم هی ببندم. چقدر لوازم میگه. تو استوریام منو شکار کرده که این داشبورد شکسته است. این درش بیا سالمه، فقط این موقعش در اومده. چیزیش نی، با باتونه در میاد. ویدیو عوض شد. ویدیو شد هزینه‌های 206. اینم از نمای کار. خیلی قشنگ بود ولی معامله‌مون نشد. من اعصابم که خورد میشه مشت میزنم. این اگه اینجا بود فردا میسوخت. چرخ زنجیر موتور نتونستیم پیدا کنیم و همینطور زنجیرشو، ولی خب میل فرمونه رو برداشتم، فیلمشو نگرفتم براتون. حالا باید بریم اینایی که لوازم اسقاطی موتور دارن، دو تا زنجیر هوندا میخوان، دو تا چرخ زنجیر. 100 بار گفتم اینو. به تازونه شیر خسته بدون ضبط. حقیقتا من تازوندم که برم خونه بگیرم بخوابم. خسته نباشه. ولی یه موتورسازی پیدا کردم. 80,000 تومان شد. مفت شد حقیقتا. نوشو بخوای بخری 500-600,000 تومان میشه. دو تا زنجیره و دو تا چرخ زنجیره
عقب هونداه. خواستم جلوی هوندا بگیرم خورشیدش که کوچوکتره ولی دیدم عقبش گشتاور بیشتر یا تحمل میکنه. توی مرحله اول باید ببینیم میل فرمون اون اندازه است. آره خورشیدی میخوره اینجا، فرمون هم میخوره اینجا، کاملا اندازه است. خورده حتی عقب‌تر هم میشه. ولی قبلش اینا رو یه خورده باید تمیز کنیم، افتضاحن. و تمیزکاریش قطعا با این بزرگوار امکان پذیره. قبل و بعد نگاه کن. ترکونده. باورم نمیشه این دوتایی که خریدم اینقدر نو و تمیز بودن. واو این چقدر تمیز و نوان. اینجا رو نگاه کن. مغزی فرمون رو در آوردم و دقیقاً یه همچین چیزیه با دوتا این میله ها که داره. این دوتا دقیقاً اینجاست و فقط با همین دوتا میله بوده فرمون پیکان. چطور ممکنه؟ حالا چالش بعدیمون اینه که این هزارخواری رو، یعنی این چرخ زنجیر رو به این هزارخواری وصل کنیم. حالا چجوری میشه این کارو کرد؟ اگه نگاه کنی خیلی فاصله دارن، میبینی تو خالیه. من برعکسش کردم گذاشتمش اینجا و دقیقاً این دوتا پایش رسیده به چرخ زنجیرمون، فقط کافی تک‌هالش کنیم. همینطوری که شما گفتید با این دوربین نباید از جوشکاری فیلم بگیرم، پس فیلم نمیگیرم. بچه‌ها گفتم با این دوربینی که داری از جوشکاری فیلم نگیر، دوربینت خراب میشه. گفتم چشم. ولی کسی نگفت پشت به دوربین عیبی نداره. یه همچین چیزی شد بعد از جوشکاری. منتها قبل از کامل کردن جوش باید تستش کنیم. فرمون ماشین داره میچرخه. فقط این پلاستیکیه رو باید جدا کنیم. این مانع کارمونه. توی مرحله بعدی باید زنجیرها رو با هم دیگه وصل کنیم. دو تا زنجیر هوندا گرفتم و توی پلاستیکش هم قفل زنجیر بهم داد. این چیزی که می‌بینید قفل زنجیریه که میتونید باهاش چند تا زنجیر رو با هم دیگه وصل کنید. زیبا نیست؟ فس شدم. نمیدونم چرا فس شدم. فکرم درگیره. سخته. هم بخوای فیلم بگیری، هم بخوای فکر کنی که سوتی ندی تو کار، خیلی سخته. یه دونه از قفل‌های زنجیر گذاشتم این طرف و سر اون یکی زنجیر رو اینجوری بهش وصل کردم. حالا همینطوری که می‌بینید دو تا زنجیر رو هم وصل شدن. قفلش کنم پیدا باشه. آره پیداه. برای کسایی گفتم که نمیدونن. البته همه کسایی که سنشون پایین ویدیو منو می‌بینن موتوربازن. اول مرحله دوچرخه سواریه، بعد موتوربازی، بعد ماشین بازی. حالا که همین زنجیر بلندی درست کردیم، یه طرفش وصل میشه اینجا. خب چقدر زنجیرمون دراز و طولانی شد، باید کوتاهش کنیم. یه طرف دیگه‌ش هم میخوره اینجا. منتها من نمیخوام این شکلی وصل کنم، میخوام ضبدری وصلش کنم. خب این شکلی. وقتی که ضبدری باشه چه اتفاقی میفته؟ وقتی که شما میپیچی راست، ماشین میره چپ و خیلی هیجانی و چالشیش میکنه این قضیه. خب یکی الان درست شد. حالا چالش بعدیمون اینه. اینو اینجا میذاریم. این لوله‌ای که هست که متحرکه رو جوش میدیم به بدنه و باعث میشه ثابت بشه. اینم تو اینجا بچرخه. اوکی. اتفاقی که داره اینجا میفته جالبه. میل فرمون رو گذاشتم توی موتور که ثابت بمونه و به وسیله ابزارهایی که داشتم این چرخ زنجیر رو سنتر این میله کردم و الان باید جوشش بدم. منتها باگی که داره وقتی که جوشش دادم اون ورقی که برای برش چوبه که زیرشه دیگه نمیشه درش آورد. البته خب کندم شده بود، دیگه به درد نمیخورد. این چیزی شد که من درست کردم. خب حالا میخوام از نظر اینکه لنگ نداره و هم مرکز بودن براتون نشون بدم چقدر میزونه. میبینی محکم بگیرمش، هم اینجوری لنگ نداره هیپنوتیزم نشید هم اینجوری لنگ نداره. هر کسی دیگه ای بود اینو میبرد تراشکار، ولی خب ما با یه دو تا مهره درستش کردیم.
چاکری. حقیقتا من یه 10 دقیقه یه رو بی مغزم اینجوری قفل شده بود، با دهن باز داشتم فکر می‌کردم. چرا؟ سیستم الان به اینجا رسیده، ولی اگه ما بخوایم این چرخ زنجیر رو به اون یکی چرخ زنجیر وصل کنیم، برای اینکه وقتی فرمون رو میتابونی زنجیر نیفته، باید هم مرکز و هم راستا و هم زاویه باشن، وگرنه زنجیر میفته. در آوردن این قضیه خورده سخته و ممکنه هم مرکز نباشن، اما تلاش خودمو میکنم. اگه نتونستم هم مرکز میکنم، اگه هی میافتاد، اون وقت باید بریم با پیمتری 2 تا قطعه براش درست کنیم که دیگه در هر حالتی زنجیر نمیافته. و مهمتر از اون، زنجیر دقیقاً از روی سردنده رد میشه و اون کسی که میخواد دنده بده دستش گیر میکنه توی زنجیر. به خاطر همین یه زنجیر صفر کن میخوایم تا زنجیر رو پیش آینه وسط آویزون کنیم. یعنی زنجیر از اینجا میره به سمت آینه وسط و بعد میره برای شفت دوم. و از اونجایی که فرمون برعکسه و اون کسی که فرمون دستش عقب نشسته، یه چالش خیلی خفن داره، اینکه هم یه خورده دیدش کمتره، همین که باید وقتی میخواد بپیچه راست فرمون بده چپ. خب این شاید به ظاهر ساده بیاد، ولی این ریزایی هست که تکون میدیم ماشین رو توی جاده، همونو مغزت سرویس میکنه. شاید باورتون نشه ولی یه روز دیگه گذشت ولی هنوز همون لباسا تنمه. نیاز به این 2 تا پروفیل داریم که بتونیم میل فرمون جدیدمون رو اینجا مثلا ثابت کنیم. یه دونه‌ش رو جوش بدیم اینجا و یه دونه‌ش هم به سقف. پس بیا انجامش بدیم. چشمی ثابتش کردم جوری که هم زاویه‌اش با فرمون اصلی یکی باشه، همین که توی این نما وسط باشه تقریبا. حالا دیگه کار آسونه. اینو میذاریم اینجا و این هر جا که شد جوشش میدیم. A few moments later. هی مرحله اولش اوکی شد. خیلی خفن و زیبا. یه دونه رابط اینجا جوش داده شد. حالا یه دونه هم 1-2 تا هم پایین باید بزنیم. این نیاز به رابط‌های زیاد داره. با همونطوری که مشاهده میکنید یه دونه لینک اونجا رفته بالا، یه دونه اون پایینه که با پیچ به داشبورد وصل میشه و از این نما هم این شکلیه. یه دونه از وسط گرفتم برای در که دیگه درم بسته بمونه و الان سرنشین عقب فرمون داره. فقط با سیستم زنجیرش رو اوکی کنیم و اگه نگاه کنید یه ذره این بالا پایین میشه که اونجا بتونی تنظیمش کنی و پیچشو بزنی. این حالت تنظیمی گذاشتم، این آخرشو میتونی میل فرمون سرش این شکلی کنی. قاب دور فرمون همونطوری که می‌بینید باز کردم. قابی که دقیقاً دور اینجا می‌خورد. الان راحت این چرخ زنجیره وصل شده. نمای راننده اینه و نمای شاگردم اینه. حالا این زنجیره خیلی اضافه و میتونیم از همین وسط ردش کنیم. چون اگه بخوایم زنجیر صفر کن درست کنیم داستانه. حالا میشه سردنده رو در آورد که بشه دنده داد. ولی خب همیشه من دنبال آسان‌ترین راه‌ها هستم. زنجیره رو به اون مقداری که نیاز دارم کوتاه کردم. اینم اضافیش. در اصل ما 1.5 دونه زنجیر هوندا می‌خواستیم. کاش انقدر ماشین ترکیده نبود. اصلا نگاه کن وضع ماشینو. و اینجا سیستم فرمون اوکی شد و الان اگه بخوام نشونتون بدم، البته هنوز مشکل داره. من فکر می‌کردم زیر داشبورد پیکان یه ورق آهنی چیزی هست، ولی نگو همش فومه. یا من هر چی اینجا سوراخ زدم فرو رفت و نگرش نداشت. ولی بخوام نشونتون بدم چجوری کار میکنه. برعکس می‌بینی الان میرم راست، اونور میخواد بره چپ، ولی خب چون که صفر نیست زنجیر صفر کنش، یه همچین اتفاقی داره میافته. اینو باید یه جوری مهارش کنیم. خب یکم خلاقیت یادتون بدم. یه همچین سیستمی داریم، اینو یادتون باشه. چجوری میتونم نشونتون بدم؟ 2 تا پیچه به چند تا واشر. خب حالا ببین با این سیستم چه سیستم رگلاژی درست میکنم. این یه همچین سیستمیه که کار رگلاژ رو برامون انجام میده. اگه یه ذره فنی باشی، اگه اینم یکم فوکوس کنه، فهمیدی که این چجوری کار میکنه. سیستم این شکلی کار میکنه. شما یه دونه آچار جرجره میخوای، این باکسش میخوره اینجا و شروع میکنی صفر کردن. یه زنجیر صفر کنه، حل کن. خب بچه یه آپدیت از پروژه بدم. پروژه به اینجا رسید، چون که حقیقتا من الان یه نیم ساعتی خودم داشتم روش کار میکردم، فیلم نگرفتم، گفتم یه آپدیت بدم. سیستم رگلاژیمون کلا کنسل شد چون که این تا ته رگلاژ شد و لرزش داشت. نمیدونم گفتم یعنی یه پایه هم اونجا زدم و پیچ شده به داشبورد و این هنوزم یکم شله و بعضی موقع در میاد. ولی خب اوکی تقریبا. یه تست باید باش بگیریم. ولی خب این وضعیت چرخ سمت جلوه که کلا اصلا پیچاش بازه و ممکنه ماشین بیفته. اونم که وضعیت چرخ سمت عقبه. حالا تنها کاری که باید بکنیم منتظر آقای مظلوم علی هستیم که بیاد کمکمون رو راه بندازیم.
این پروژه رو یه پروژه چیزیه، یه چیزیه که باید همکاری کنی، یعنی یه نفر باید باشه، یه دوست و همکاری کنی. مثلا فکر کن یه لحظه یه نفر اینجا نشسته دستی به فرمون نداره، فقط داره گاز و ترمز میکنه، بعد این نفری که اینجا نشسته با اون نفری که اون عقب داره فرمون میده هیچ هماهنگی نداره و با صدا باید هم بریم اونور، اگه میگه این ترمز کن، اونجا گاز بده، اینجا وایسا، بپیچ. در عین حال فرمون ماشین هم برعکسه. و فکر کنم این دیگه جزء آخرین ویدیوهای پیکان باشه، چون دیگه این انقدر داغون شده هیچ کاری نمیشه باشه دیگه فرمونش نیومده بود اینور که اومد. ولی اگه موافق باشی یه پیکان دیگه بگیرم، کروکش کنم بذارم بمونه، یعنی کروک خوشگل داشته باشیم توی گاراژ. ولی خب قیمتاشون دیگه رفته بالا. من خریدم 50 تومن پارسال بود که خریدم، تازه این پلاک ملاک رو داره و یعنی مدارکش کامل بود و معاینه فنی رفت، ماشین سالم بود و اینا. حالا بخوای یه دونه همین ماشین بخری فکر کنم 100 تومن پول بدی. و تا داشلی بیاد که داشلی 2-3 روز دیگه میاد، تا 2-3 روز دیگه من اینجا میخوام ویدیو بگیرم. آقا این آردی چیکارش کنیم؟ ادامه بدیم، ادامه ندیم؟ به نظرتون ارزش ادامه دادن داره یا نه؟ اینو تو کامنت بنویسید ببینم. اگه مشتاق باشین البته اوکیه ها، یه خورده باید دستی به سر گوشش بکشم، مثل جفت چرخش اوکی کنم، این رنگای اینجاش پریده اوکیش کنم دیگه، شیشه عقبش رو اوکی کنم، خیلی کاره. ولی این پروژه قرار بود ادامه دار بشه، یعنی قرار نبود فقط به اینجا برسه و بمونه، قرار بود ادامه دار بشه. اون وسط یه اتفاقی افتاد، ما این ماشین رو گرفتن، خیلی من انرژیم پرید و گفتم خب که چی، بیای همه کار کنی، یه چیز خوب درست کنی، میان ازت میگیرنش. و در رابطه با موضوع بعدی، اون موتور چهارچرخه، اگه میخواید منتظر رونمایی شدن این باشید منتظر نمونید، چون این اصلا برنامه‌اش مشخص نیست. این هم یکی از اختراعاتیه که توی دنیا نمونهشو نیست و ندیدید و نخواهید دید، ولی خب افتاده اینجا، چون من میدونم این ارزش نداره بیای رونماییش کنی. همینجوری بمونه اینجا خیلی برای من ارزشمندتره تا اینکه رونمایی بشه، 4 نفر ای و ایراد روش بندازن، بعدش هم نتونی تولیدش کنی، بعدش هم که هیچ درست هم میدزدن. چه کاریه این قسمت؟ درد و دل‌های بنیامین بی ای. خب بیشتر از این دیگه درد و دل نکنیم، ویدیو رو تمومش بکنیم. ولی جای این ماشین دارم از الان فکر می‌کنم یه ماشین دیگه باید بیاد و ما این ماشین رو می‌خوایم تحویل اسقاط بدیم. این وسایلش هم باید باشه. خب اینا هم جزء بشه دیگه، اینا نباشه یا می‌بینی 5 میلیون کمتر میشه. ببینم چقدر اینا از من می‌خرنش. به نظرتون این ماشین کاش یه کار دیگه می‌کردم. این پیکانی که پشت سرم می‌بینید خب ضربه نداشت، فقط یه گلگیرش رنگ بود. فکر کن یه پیکان من پیدا کرده بودم مدل 82 فکر کنم، فقط یه گلگیرش رنگ داشت و واقعا سالم و سلامت بود. من اگه فکر الانو داشتم اینو بازسازیش می‌کردم، تغییر رنگم شاید بشه زد، تغییر رنگش می‌کردم، یه ماشین مشتی میشد، زیر پامون استفاده می‌کردیم. ولی خب اون موقع فقط می‌خواستم بزنم داغون کنم، لذت می‌بردم از این کار. فقط این که آمار لایک‌های ما بچه‌ها خیلی پایینه، کسی لایک نمی‌کنه. لایکش کنید تا شما از این ویدیو لذت بردی و امشب این ویدیو رو دیدی و می‌خوای بخوابی، من باید از الان فکر کنم برای ویدیو بعدی و شما منتظر بمونید تا ویدیو بعدی. پس قرار ما همگی تو همین کانال ویدیو بعدی. خیلی چاکریم، خداحافظ.